سلام عرض میکنم خانم رحیم‌فر، شنیده شده حکم موکلتون صادر شده. این موضوع صحت داره؟ سلام، وقتتون بخیر باشه. بله، حکمشون صادر شده و ابلاغ شده. میشه اشاره به جزئیاتش کنید؟ ببینید، قبلا هم عرض کردم که به لحاظ رعایت قبطه موکل موظف هستم که از ذکر جزئیات در واقع پرهیز بکنم، اما به صورت حالا مختصر و کلی بخوام عرض بکنم، آرای صادره از مراجع مختلفی صادر شده و بعضا سنگین و سبک هست. فعلا هم قطعی نشده، اما شامل حبس‌های طولانی مدت، کوتاه مدت و مجازات‌های تبعی و تکمیلی هست. بعد گفته شده بود که خب تتلو توی اون دوره زمانی که توی زندان بوده توبه کرده. این توبهش تأثیری تو مجازاتش داشته؟ ببینید، توبه شرایطی داره در قانون که باید برای قاضی احراز بشه. به نحوی از اینها امیدوار هستیم که در صورتی که در مرجع برتر این موضوع رو بعد از اتخاذ تصمیم با موکل در واقع بخوایم ادامه بدیم، جهت کمک به موکل و صدور آراء مناسب‌تر به حال موکل توسط قضات محترم موضوع احراز بشه. بعد خود تتلو الان از حکمش باخبر شده؟ بله، مطلع هستن ایشون. واکنشش چی بوده؟ واکنش خاصی فعلا نداشتن و در حال بررسی و مشورت هستیم که تصمیم نهایی رو بگیریم که ادامه روند پرونده به چه صورتی باشه. یعنی الان تصمیم قطعی گرفته نشده که به این حکم اعتراض میکنید یا نه؟ خیر، هنوز تصمیم نهایی گرفته نشده. بعضی از این آرا در واقع قابل فرجام خواهی هست، برخی قابل تجدید نظر خواهی هست، اما هنوز تصمیم نهایی نسبت به این موضوع نگرفتیم که چه اقدامی رو بخوایم انجام بدیم. خیلی ممنون. مرسی از اینکه این وقت شب وقت گذاشتید.